سلام بر نوروز، نوروزی که یادآور خیزش طبیعت است، نوروزی که پیام آور طراوت و سبزه و زیبایی است، نوروزی که خوشحالی و لبخند کودکان را به همراه دارد، نوروزی که خاطرات گذشته دوردست را به معاصرین منتقل می سازد، نوروزی که کوه غم نداری را بر کمر مستضعفین وارد میکند، نوروزی که رعشه بر اندام محرومین میاندازد به خاطر پاسخگویی به خانواده و ریختن اشک و عرق خجالت و شرمندگی، نوروزی که برای انسانها پیام از امید دارد، ولی این امید طی ده ها سال تنها شعار بود. به راستی که نوروز در خانواده های بی‌بضاعت و تنگدست چه حال و هوایی دارد، نوروز در بین کسانی که وجودشون رو اضطراب فرا گرفته، چه کنم چه کنم در مسائل اقتصادی سد نفس شده بر اونها، نوروزی که سال آغازینش همراه با به هم ریختگی فکر و ذهن مردم است که سال دیگر بدتر از سال قبل. واقعا کسی که دارد و نوروز را در کشورهای مترقی سپری می کند می فهمد نوروز در خانواده های ایرانی چه واکنشی دارد. نوروز برای آنهایی که از برکت آن نان می‌خورند، که آن را وسیله ورود به مسائل سیاسی کردند، با نوروزی که ایرانی جماعت از ماهای قبل عزا گرفته بود که جواب لباس نو و خواسته های خانواده را چی بده، نوروز برای کسی که خط فقر 5 میلیون تومان است و درآمدش 1.5 میلیون تومان است چه خوشایندی دارد. آنهایی که بساط عیش و نوش در نوروز فراهم میکنند یک لحظه حس جماعت بیچاره زمین خورده را تصور کنند. آنهایی که در آن سوی مرز ایران نشستن و برای ایرانی ها تصمیمات غیر اجرایی می گیرند، آیا درآمدشان را با هموطنانشان تقسیم می کنند؟ آیا کامجویی از نوروز را با فرزندان ضعیف و نحیف و دردمند ایرانی تقسیم می کنند؟ اونها میدانند که اکثر مردم در ایران بیمارن چون ندارن درمان کنن، چون داروهای بیماریهای سنگین خیلی گران است، خیلی بیشتر از آن که تصور کرد. دنیا میداند، اونهایی که اعتقاد به نوروز دارن درد ملت ایران رو درک میکنن، اونهایی که نوروز را دوست دارند احساس نداری و فقر و فلاکت و بیچارگی و افسردگی رو در این رعیت ایرانی میفهمن. به هر تقدیر نوروز مبارک باد. امیدواریم که برای هممیهنان عزیزم که سالهاست با گرسنگی دست و پنجه نرم کنن، سالهای سال است که طلاقها را یدک میکشن به خاطر فشار امور مالی، برای اونها آرزو میکنم که ورق برگردد و این نوروز و آنچه که امتداد این نوروز است برایشان سال نیکو، خوب، زیبا، شیرین و امیدوار کننده باشد. با امیدان که در ایران هرگز اشکی به خاطر نداری جاری نشود و کودکی به خاطر بیپولی خانوادهش تلف نشود.
خدا نگهدار.